جون، چطوری؟ روزت چطور بود؟ روز من که خیلی معمولی بود، ولی یاد تو خیلی خاصش کرد. اینجا هوا داره خیلی خوب میشه. ابرای سیاه آسمونو گرفتن. هوا خیلی توپه، خیلی سرده. وقتی دیدم هوا اینطوریه انقدر یاد تو افتادم. آخه عاشق این هوایی. بعدش چی شد؟ من با نسیم حرف می زدم و نسیم با من. حالا میدونی نقطه اشتراک حرفامون چی بود؟ به ابر سیاه گفتم که چشمای رباب جون دقیقاً عین توه ابر سیاه. میدونی نسیم چی بهم گفت؟ گفت انقدر بوی خوب رباب جون رو دوست دارم که هر جا رباب جون باشه دقیقاً منم همونجا. باشه بچه شدم، ببخشین دیگه از این حرفا نمیزنم. خوبه؟ میگم درسام هم خیلی خوب شدن ها. باورت نمیشه چقدر تو درس خوندن جدی شدم. امروز تو کلاس امتحان داشتم. نمره من از همه بچه ها بیشتر شد. باورت میشه؟ همه کلاس تعریفمو میکردن. ولی خب برا تو چه فرقی داره؟ تو یه دکتر حرفه‌ای، من یه دانشجو. برا تو شاگرد اول کلاس شدن خیلی عادیه. خودم میدونم برای اینکه باهات ازدواج کنم باید یه شغل با کلاس، یه جایگاه با کلاس داشته باشم. حالا میبینی برای ازدواج باهات هم به یه جایگاه حسابی میرسم و هم یه شغل خوب. همه کارامو دارم میکنم عقدت کنم. چطور بهت بگم که چقدر دوستت دارم، چقدر دلتنگتم. कोई चा